Bonjour, bonjour, j'espère que vous allez super bien. Bienvenue sur une nouvelle vidéo de la chaîne Learn and Enjoy avec moi, غزاله. سلام دوستای عزیز به چنل خودتون و یک ویدیو دیگه از گروه Learn and Enjoy خوش اومدین. من غزاله هستم. Aujourd'hui, nous allons apprendre ensemble quelques traits de caractéristiques pour décrire les personnages différents. امروز میخوایم با هم دیگه از طریق یک روش جالب چند تا صفت رو که در مورد ویژگی های شخصیتی ما آدم ها هستن یاد بگیریم. اولین کاری که میخوایم بکنیم اینه که یه سری ویدیو با هم دیگه ببینیم. توی این ویدیوها شخصیت های رمان ها یا کتاب های معروف و فیلم های سینمایی یا سریال وجود دارن که شما اونا رو میشناسید و میخوایم با هم دیگه سعی کنیم از طریق شناختمون از اون آدما این صفات رو بهتر یاد بگیریم. Mais avant de regarder les vidéos et étudier les adjectifs ensemble, n'oubliez pas de vous abonner ici et cliquez sur la clochette. Suivez-moi. Comme vous voyez dans la vidéo, cette personne est bien organisée. Il a un très bon sens d'organisation. En fait, il a un très bon sens de l'organisation. خب حالا این آدمی که دارید مشاهده میکنید همونطور که میبینید هانیبال لکتر، همون روانشناس دکتر معروف که قاتل هم هست و آدمخوار هم هست. میخوایم با هم دیگه ببینیم که ویژگی های شخصیتیش چی است. طبق این ویدیو شما میبینید که این آدم خیلی منظم و ارگنایز شده داره عمل میکنه. از توی منوش داره یک رسیپی مخصوص رو برمیداره. اینا همه طبقه بندی شده است، مرتب شده است. Bon, il est aussi bien rigoureux. Il est aussi bien rigoureux. همونطور که میبینید بسیار با جدیت داره کارش رو انجام میده. Il est très paisible. خیلی آروم و خونسرده و توی چهره شما هیچ ایموشنی احساسی نمیبینید. Il est bien rigoureux. Il est paisible ou calme. Il fait son travail minutieusement. با دقت بسیار، آدم بسیار با ظرافتیه، با ظرافت و دقت بسیار کارش رو انجام میده. حالا این کار چه مشاوره دادن به بیماراش باشه، چه آشپزی کردن با گوشت آدم ها باشه. Bon, vous voyez aussi qu'il est en fait très sérieux. همونطور که میبینید داره بسیار جدی داره. Il est aussi précis. دقیقه، مو رو از ماست میکشه بیرون. Il est aussi motivé. حالا اگر که با کاراکترش بیشتر آشنا بشید میبینید که موتیوه هست، یعنی انگیزه بسیار زیادی داره برای کارش. Il est aussi créatif. بسیار خلاقه. همونطور که میبینید این قسمت در واقع نشون میده که چقدر با علاقه و با هیجان داره آشپزی میکنه و توی اون کار داره خلاقیت به خرج میده. Il est aussi méthodique. همونطور که دیدید اول رفت سراغ منو، رسیپی رو انتخاب کرد و بعد رفت سراغ کارتای ویزیتش، آدم مناسبش رو پیدا کرد و بعد شما در طول سریال میبینید که خب این آدمای زیادی رو به همین روش حالا سلاخی میکنه و بسیار متدیک، یعنی روشمند میره جلو، همینجوری کار انجام نمیده. Donc voilà, ce sont quelques adjectifs à l'aide desquels vous pouvez décrire un caractère bien compliqué. Alors, le personnage suivant, c'est qui? C'est Dolores Umbridge. خب شخصیت بعدی که میخوایم بریم سراغش یکی از منفورترین شخصیت های رمان ها و فیلم هایی که تا الان خوندید یا دیدید، خانم دولورس آمبریج کتاب هری پاتر. خب هممون از این شخصیت بدمون میومد. حالا میخوایم ببینیم که چطور میتونیم این شخصیت رو توصیف بکنیم به شکلی که ویژگی هاش مشخص باشه. Bon, Dolores elle était en fait très rigide. بسیار سرسخت و خشن و خشک بود. En fait, il était une personne très indifférente. بی‌تفاوت هم نسبتاً بود. نسبت به احساس بچه‌ها و دانش آموزای هاگوارتس بی‌تفاوت بود. Bon, il était aussi incapable de sympathiser.
نمیتونست، ناتوان بود از اینکه با بقیه همزاد پنداری بکنه. Et en plus de tout ça, de le reste, elle était une personne d'étroit d'esprit. یه آدمی بود که بسیار بسته بود، دوگم فکر میکرد. Elle était une personne d'étroit d'esprit. Bon, elle était aussi une personne anxieuse. یه مقداری میشه anxieuse, pardon. یه مقداری میشه گفت که نگران یا یک آدمی که آرامش نداشته باشه هم بود Dolores. Bon, ce sont les adjectifs à l'aide desquels vous pouvez décrire le caractère d'une personne d'un personnage très négatif comme Madame Ombrage. Bon, il y a un autre personnage négatif dont on va parler aujourd'hui. خب یکی دیگه از شخصیت‌های هری پاتر که می‌خوایم در موردش صحبت کنیم امروز و به کمک توصیف شخصیتش یه سری صفت جالب در مورد کاراکتر و شخصیت یاد بگیریم، دریکو مالفوی منفور در رمان و فیلم‌های هری پاتر هست. Bon, Draco, il était très jaloux d'Harry Potter. Bon, خب اولین صفتی که به ذهنمون میرسه ژالو به معنی حسادت یا حسود هست. خب حسادت میکرد به هری پاتر. Il était vraiment jaloux. Il était aussi incapable de rien faire. خب هیچ کاری هم دستش تقریبا بر نمی اومد الا وقتی که خرابکاری میکرد. Bon, il était en fait de temps en temps incompétent. میتونیم بگیم که در جاهایی ناتوان بود. انکومپتان به معنی ناتوان بودن هست یا مثلا اسکیل خاصی، مهارت خاصی رو نداشتن. Il était aussi agressif la plupart du temps. خب به خاطر پدر عجیب و غریبی که داشت، پدر سختگیری که داشت، خب اگریسیو یا خیلی خشن و خشن شده بود و برخورداش هم تهاجمی شده بود دریکو. Bon, il était de temps en temps cassant. بعض وقتا می‌بینیم که دریکو یک شخصیتی داره که بسیار شکننده است. Il était de temps en temps cassant. Il avait un esprit cassant. یک رویه شکننده‌ای داشت. Bon, il n'était pas aussi passif que par exemple ses autres amis. به نسبت بقیه اطرافیانش اونقدر پسیو و در واقع بی‌عمل نبود، ولی خب کاری که می‌کرد هیچ وقت درست از آب در نمی اومد. Il était aussi nerveux et anxieux parce qu'il avait beaucoup de stress. Il était sous tant de stress چون که زیر خیلی استرس و فشار بود. شخصیتی شده بود که همیشه نگران و ناآرام بود. Bon, ce sont les adjectifs ayant une nuance négative à l'aide desquels on peut décrire un personnage en fait un peu négatif ou un antagoniste dans un roman ou dans un film. Et voilà, une autre vidéo. C'est fini. این همه ویدیو دیگه برای شما. امیدوارم که بتونید با استفاده از این روش و به کمک شخصیت ها و کاراکترهایی که دوست دارید صفت ها رو بتونید بهتر از این یاد بگیرید، کلمه ها رو یاد بگیرید و کلی چیزای دیگه از این ویدیو یاد گرفته باشید. یادتون نره که ما رو در شبکه‌های اجتماعی فالو بکنید و به دوستاتون معرفی بکنید. منتظر سوال‌ها و نظراتون توی کامنت ها هستیم تا ویدیو بعدی. چاو.